یک استراتژی فوق‌العاده و کاربردی که در مبارزه و حتی دفاع شخصی همیشه عالی جواب میده، ضربه‌های دقیق و مستمر یا پشت سر هم به 1 الی 2 تا نقطه حساس ویژه است. با من تا انتهای آموزش همراه باش تا این استراتژی فوق‌العاده رو همراه با نکته‌های ریز و درشتش بهت آموزش بدم. خب سری میریم سراغ آموزش. فقط اگر این محتوا برات مفید بود، لایک کردن یادت نره. برای اینکه ما بتونیم از این استراتژی استفاده بکنیم، چه در مبارزه کردن چه در دفاع شخصی توی خیابون، اول باید یک سری نقاط حساس مناسب حالا اون رشته‌مون یا برای دفاع شخصی رو بشناسیم و اونها رو در اولویت بذاریم که حالا یک سری از کاربردی تریناش رو براتون الان روی بدن رضا نشون میدم که کدوم قسمت‌ها رو ضربه بزنید. تعدادشون زیاده، یه سریاش هم براتون روی آناتومی مشخص میکنه. خب برای دفاع شخصی که ما دستمون خیلی بازه و میتونیم به نقاط خیلی زیادی ضربه بزنیم، مثلا ضربه به سه انگشت کنار سیبک گلو اینقدر سنگینه که راحت میتونه یک مهاجم رو از کار بندازه، هر چقدر هم قوی باشه. حالا ما فرض میکنیم یک مهاجمی هست که خیلی قویه و با یک ضربه از کار نمیفته و نقاط حساس دیگه هم خیلی در دسترس ما نیست، یا نه ما میخوایم از این نقطه استفاده کنیم یا اصلا به نقاط حساس دیگه هم ضربه زدیم از کار نیافتاده. ما میایم هوشمندانه توی حالا استراتژی که در ادامه بهتون آموزش میدم به یک طریقی چندین بار به این نقطه ضربه میزنیم، 2 الی 3 بار ضربه میزنیم تا مهاجم بیفته، یا مثلا ضربه به اندام تناسلی که این نقاط بسیار حساسن و میتونن به خوبی مهاجم رو از کار بندازن. حالا ضربه مثلا به این قسمت، ضربه به اندام تناسلی و ضربه های مختلف حالا از طرفین به گردن، به قسمت زیر گوش، این نقطه 2 الی 3 انگشت پایین‌تر، ضربه فشاری به این حالت به سیبک گلو یا با نرمی انگشت به سیبک گلو، اینا ضربه هایی هستن که ما میتونیم به خوبی توی دفاع شخصی ازش استفاده کنیم. حالا از نقاط حساسی که مناسب مبارزه هم میگم دیگه توی دفاع شخصی باز میتونیم استفاده کنیم. توی دفاع شخصی چون ما دستکش نداریم، ساقبند نداریم، کاپ نداریم، هیچ محافظی نداریم، ضربه ها خیلی سنگین‌تر و کاربردی‌تر. خب پس دیگه شما حالا من با توضیحاتی که میدم با توجه به آموزشایی هم که قبلا گذاشتم، ضربه‌هایی که قبلا آموزش دادم، میتونید برای دفاع شخصی هم استفاده کنید. نقطه حساس اولمون 2 انگشت از ابتدای چانه به سمت انتهای فک هست. اینجا از برآمدگی چانه 2 انگشت برید داخل. این نقطه رو اگر با ضربه مشت بزنید یا با ضربه پا به درستی بزنید، باعث بیهوشی و از کار افتادن حالا حریف یا مهاجم میشه، که از اون نقطه‌هایی که حالا ما میتونیم چند بار بهش ضربه بزنیم. اگر مشت مستقیم بود ما بین قب و چانه، این قسمت، اگر به قسمت جلویی چانه فقط ضربه بزنید امکان آسیب دستتون هست. به این قسمت یا حالا به قسمت بینی میتونیم دیگه ضربه بزنیم. اینا جزء نقاط حساس طلایی هستن. ضربه با مشت از بغل یا با پا به 2 الی 3 انگشت بالای گوش یا 2 الی 3 انگشت پایین‌تر از گوش، این قسمت ها هم باز باعث از کار افتادن مهاجم میشه. خب همه این قسمت ها عصب هایی هست، شریان هایی هست، یا به خاطر حالا موقعیت کلا فیزیکی بدن شوک به مغز وارد میشه و هر کدومش به یک دلیلی خیلی حساسه و باعث از کار افتادن حریف میشه. دیگه من توضیح زیادی در موردشون نمیدم، توی قسمت های قبل خیلی در مورد نقاط حساس صحبت کردیم. اگر آموزش های دیگه رو دیده باشید دلیل حساسیت خیلی از این نقطه ها رو میفهمید. خب این قسمت بالا بود. حالا میایم توی قسمت میان تنه که توی کیوکوشین ضربه های دست به این قسمت وارد میشه. بهترین نقطه قسمت جناق سینه هست، به خصوص 2 الی 3 انگشت از گودی گردن پایین‌تر، اینجا زاویه استرنال روی جناق سینه. وقتی ما ضربه های مشتمون به قسمت وسط وارد میشه، اوج قدرتمون رو توی انتقال ضربه داریم برای قسمت میان تنه. پس اینجا هم ضربه ما سنگین میشه، هم قسمت جناق عضله نداره و ضربه ما به خوبی میشینه و خیلی دردناکه. میتونید خودتون امتحان کنید. جایی که سینه به سرشانه متصل میشه، این قسمت شبکه بازویی از اینجا رد میشه، ضربه زدن به این نقطه بسیار دردناک. نقطه حساس بعدی قسمت آبگاه هست که میشه گودی سینه‌تون رو، وسط سینه‌تون وقتی تموم میشه 2 الی 3 انگشت پایین‌تر اینجا میشه. نقطه حساس بعدی توی سمت راست بدن حریفتون از
آخرین دنده یکم بالاتر، یعنی شما وسط حساب کنید، اینجا وسط میان تنش اینجا ضربه بزنید کبده، که شما باید با دست چپتون ضربه بزنید. اینم یک نقطه حساس طلاییه. حالا پایینترش میشه دنده های آزاد، یعنی شما این استخوان لگن هست، یک کف دست بیاید بالا، اینجا دنده های آزاد اگر ضربه بزنید بسیار دردناکه. توی قسمت اون طرف بدنم باز همین قسمت دنده های آزاد بسیار دردناکه، که حالا شما میتونید به این قسمت بزنید یا به قسمت آبگاه بزنید بخواید با دست دیگرتون ضربه بزنید. این نقاط حساس شکم و سینه بود. حالا توی دست ما توی قسمت مابین پشت بازو و جلو بازو اینجا 3 الی 4 انگشت از قسمت آرنج داخل‌تر، این زمانی است که ما توی مبارزه هستیم، روبروی هم وایسادیم، یه لحظه دستش رو باز می‌کنیم میزنیم، یا داره مشت میزنه ما تو مشتش مشت میزنیم. این نقطه رو اگر بتونید 2 الی 3 بار بزنید، مطمئنا هر مهاجمی باشه هر حریفی باشه دستش کلا میفته، از کار میفته. خب اینم نقطه حساس توی دست ها. حالا نقاط بیشتری هست که براتون مشخص میکنه. در قسمت پایین تنه خارج ران، از قسمت میان ران یک کف دست بیایید بالاتر، اینجا عصب فمورال توی اوج نزدیکی خودش و اون حالا گستردگی خودش هست که ضربه رو اگر بزنید بسیار دردناکه. یا حالا از قسمت وسط یه 4-5 انگشت پایینتر، یا اینجوری بگم که راحت تر باشه، از قسمت زانو یک دست یک کف دست بالاتر، اینجا رو اگر بزنید بسیار دردناکه. توی قسمت ران پا عصب‌های زیادی از جمله همین فمورال، پرنوال و عصب سافن در داخل ران و حالا عصب‌های دیگه. خب داخل ران هم یک کف دست از زانو بالاتر اوج حساسیت عصب سافنه که اگر به این نقطه ضربه بزنید از کار میندازتش. یک کف دست کم بالاتر یک کم پایینتر ضربه میخوره دیگه. دقیقاً نمیتونیم هدف گیری کنیم که میلیمتری بتونیم بزنیم، توی این محدوده ضربه رو وارد کنیم. خب حالا توی یک سری رشته ها که ضربه به قسمت پایینتر از زانو هم آزاده، 4 الی 5 انگشت بالاتر از قوزک پا هم بسیار حساسه و میتونید ضربه بزنید و بسیار درد زیادی به حریف وارد. خب این یک سری نقاط حساس کاربردی بود که شما میتونید روی اینها بسیار مانور بدید. جایی که سرشونم به قسمت جلو بازو پشت بازو متصل میشه، برآمدگی سرشونه تموم میشه و میاد توی جلو بازو پشت بازو، این نقطه هم بسیار حساسه که میتونید بهش ضربه بزنید. خب این نقاط حساس رو یاد گرفتیم، حالا چجوری ازشون باید استفاده کنیم؟ ببینید من روبروی حریفم وایسادم، اگر فقط بیام قفل بکنم هی یه نقطه رو بزنم، یکی دو بار که بزنم میفهمه دیگه و دفاع میکنه، نمیذاره من بزنم. شما کافیه که بیاید چیکار بکنید؟ چند تا ترکیب بسازید و اون نقطه حساس مد نظرتون، حالا یک یا دو نقطه رو بیاید توی این 3 تا ترکیب مشترک بذارید. مثلا اگر 3 تا ترکیب طراحی کردید، توی این 3 تا ترکیب قسمت مثلا جناق سینه یا حالا جناق و مثلا ران پا اگر 2 تا نقطه رو میخواید بزنید، توی هر 3 تا ترکیب باشه. ولی مثلا میتونید اگر توی ترکیبتون مثلا 4 تا ضربه است، 1 2 3 4، این 4 تا ضربه هست، میتونید مثلا نقاط دیگر رو عوض بکنید و جاهای دیگر رو بزنید، ولی حتما توی این ترکیب باید 1 یا 2 تا نقطه حساس با ترکیب‌های دیگه‌تون هم مشترک باشه. خب من الان میخوام مثلا جناق رو بزنم، تو ترکیب اولم میام ضربه اولم رو به این نقطه میزنم و توی ترکیب دومم مثلا ضربه دومم رو برای این نقطه میذارم، توی ترکیب سومم ضربه مثلا آخرم رو برای این نقطه میذارم که ضربه ها متفاوت باشه، دفاعش هم سخت باشه. توی ترکیب زدنتون باید یه ضربه برای قسمت سینه بذارید، یه ضربه برای قسمت شکم، یه ضربه برای قسمت پایین تنه که دفاعش سخت باشه. مثلا وقتی میخوایم ران رو بذاریم، اول 2 تا ضربه که به قسمت بالا بزنیم، گدار رو که بزنیم دفاع کردنش سخته. وقتی درگیر 2 تا ضربه بالاست نمیتونه برای پایین واکنش خوبی داشته باشه و ضربه ما سنگین اصابت میکنه. حالا ترکیب اول من مثلا ضربه اولم برای جناقه میزنم و حالا میرم سراغ ضربه های دیگه مثلا یا به این شکل. حالا ترکیب دومم دیگه به این حالته، 1 کوچی گدان رو میزنم، گدان داخل رو میزنم و ضربه دومم اوریشیسوکی به جناق سینه است. 1 حالا پاش حرکت نکرد، 1 مستقیم یا از بیرون گارد با مواشیسوکی این نقطه رو محکم میزن. حالا ضربه سوم و چهارم هم مثلا باز تغییر میکنه، نقطه های دیگر رو میزنم
یا قسمت‌های اساس دیگه‌ای که گفتم رو میزنم برای اینکه ترکیب یه خورده گسترده بشه و ضربات تکراری نباشند که توی ذهن حریفم جا بیفته، بتونه اونها رو زودتر پیش بینی کنه و دفاعشون بکنه. حالا توی ترکیب سومم که مثلا میخوام مبارزه بکنم، با یک ترکیب ضربات جدیدتری باز جلو میرم و دوباره این قسمت رو میزنم. حالا به این صورت که 1 2 3 از اینجا، حالا یا با آرنج یا با یک ضربه دیگه همون نقطه رو میزنم که اگر با آرنج به صورت نیزه‌ای برید داخل بسیار تخریبگره. خب من توی 3 تا ترکیبم این نقطه بود و توی 3 قسمت بدن ضربه داشتم. به این شکل دفاع کردن برای حریفم سخت میشد و منم اون نقطه‌ای که میخواستم رو با آرخام میزدم. اینطوری راحت میتونم حریفم رو از کار بندازم. حالا اگر توی رشته‌تون ضربه دست به سر آزاد، باز به همین شکل شما نقطه‌های حساس سر رو جایگزین کنید. مثلا الان من مناسب کیوکوشین آموزش دادم، شما میتونید از ضربه‌هایی که برای قسمت جناح گفتم، ترکیبایی که برای قسمت جناح گفتم، شما برای قسمت فک استفاده کنید. حالا با داگوفیت، با اسلیپ کردن و جابجا شدن و دیگه خلاصه استراتژی‌های مناسب رشته خودتون. من یک چیز پایه بهتون دادم که هر رشته شما کار می‌کنید میتونید استفاده بکنید. حالا وقتی که چند بار ترکیبمون رو اجرا کردیم و یک نقطه حساس رو چند بار زدیم، وقتی یه بار دیگه ضربمون خورد به اون نقطه و احساس کردیم که حریفمون ضعف کرد، دردش گرفت و باعث به هم ریختگی شد، اون موقع است که باید چند تا ضربه شدید به همون نقطه بزنیم. مثلا من توی ترکیب هام اینطوری بوده که قسمت گدان حریفم رو چندین بار زدم. حالا وقتی یک بار دیگه این نقطه رو زدم، احساس میکنم حریفم ضعف کرد، یه خورده خودش رو کشید عقب، به هم ریخت، حالت پاش جوری شد که مشخص شد اون قسمت آسیب دیده. دیگه سریع چند تا گدان سنگین به اون نقطه میزنم تا حریفم رو از کار بندازم. برای قسمت مثلا میانتنه هم همینطور، اینجا رو زدم چند بار و باعث شده که مثلا حریفم ضعف کنه. حالا تا ضعفش رو دیدم دیگه ولش نمی‌کنم، چند بار این قسمت رو میزنم محکم. وقتی ضعف کرده واکنش درستی نداره، میتونید سریع چند بار اون نقطه رو بزنید یا با چند تا ضربه میزنم. مثلا این ضربه رو زدم دیدم ضعف کرده، سریع با ساق پا میزنم، سریع با ضربه زانو میزنم تا از کار بندازمش و کارش تموم بشه. بدل این استراتژی رو هم توی قسمت‌های بعدی بهتون آموزش میدم که اگر یه همچین حریفی جلوتون بود با این استراتژی چجوری دفاع کنید و از کار بندازینش. ممنون میشم که اگر محتوا براتون مفید بود با لایک و نظر دادن از ما حمایت کنید. جاوید باشید.